سلام به شما عزیزان و همراهان خوب چنل دکتر جاوید، عزیزانی که دفع پروتئین دارن، حتی پروتئین 3 مثبت، عزیزانی که کلیه کمکار دارن، کراتینشون بالا هست، عزیزانی که کلیهشون در شرف دیالیز شدن هست و حتی کسانی که ابتدای دیالیزشون هست. به تجربه روشی رو میخوام در این ویدیو خدمت شما عرض بکنم که میتونید کلیه خودتون رو احیا کنید و برگردونید. و کسانی که هیچ بیماری کلیهشون نداره و میخوان تا آخر عمر بیماری های کلیه دچار نشن و کلیهشون صحیح و سالم کار بکنه، این ویدیو خیلی میتونه به شما کمک بکنه. با من همراه باشید. کلیه های هر انسان نقش یک فیلترینگ خیلی قوی داره. در هر کلیه بین 800,000 تا 1,200,000 نفرون داره. هر نفرون یک فیلتره. یعنی کلیه شما 1,200,000 فیلتر داره و این خیلی مهمه که این فیلترها درست کار بکنن. کارشون چی هست؟ تصفیه خون. موادی که ما میخوریم، سلولهای ما موادی که تولید میکنن، ضایعاتی که داریم از طریق کلیه باعث دفع بشه و یک سری مواد دوباره بازجذب بشه. این نقش کلیه هست. در هر ساعت 30 لیتر خون رو تصفیه میکنه، گردش میکنه و خون ما رو پاکسازی میکنه. اگر ما عملکرد خوبی داشته باشه کلیه هامون، عزیزان نشاط بهتری داریم. یکی از تحقیقات خوبی که انجام شده در مورد نقش کلیه اینه که هورمونی که کلیه تولید میکنه، هورمون اریتروپویتین، هورمون خونسازی هست. ما برای رفرش، برای تازگی، برای زندگی نیاز به خون تازه داریم، نیاز به پلاکت داریم در همه سنین و این خونسازی توسط آنزیم اریتروپویتین توسط کلیه ساخته میشه، روی مغز و استخوان اثر میکنه. بنابراین اگه کلیه ما سرحال باشه، خونسازی بهتر انجام میشه و وقتی خونسازی بهتر انجام بشه ما رنگ و روی بهتری داریم، رنگ پریده نیستیم و در واقع مغزمون بهتر کار میکنه. چرا؟ چون اکسیژن بهتری به مغز میرسونه، چون خون هست که بدن رو سرحال نگه میداره. و زمانی که کلیه ها دچار آسیب بشن، بیماری های مختلفی سراغ ما میاد، حتی بصورات جلدی و پوستی بعضی وقت به خاطر کلیه هست عزیزان. بعضی وقت ریزش موی ما به خاطر کلیه هست. بعضی وقت افراد دچار فشار خون میشن به خاطر بد عمل کردن کلیه ها هست. یعنی کلیه نقش داره روی فشار خون، کلیه نقش داره روی پاکسازی سموم بدن و این سموم وقتی در بدن باشه تمام بدن دچار آسیب میشه. حتی مغز ما هم برای عملکرد بهتر نیاز داره به عملکرد خوب کلیه. من در ابتدای موارد آسیبزا به کلیه میخوام مهمترینش رو خدمت شما بگم، چرا که در تجربه‌ای که در این مدت 18 سال طبابت هم داشتم موارد مختلفی بودن که همشون به اتفاق گفتم بعد از این شوک کلیه ما دچار آسیب و مشکل شد. ترس عزیزان، ترس ناگهانی، کسانی که شوک میدن، کسانی که یهویی میترسونن، چه شوخی چه جدی، این شوک روی بعضی‌ها بلافاصله روی کلیهشون اثر میکنه. بچه کوچیکی بود سن حدود 7-10 سال که این بچه در واقع در یک جریانی آدم ربایی در واقع صورت گرفته بود و اینها، این بچه رو گرفته بودن و بعد البته بچه رو آزاد کرده بودن، ولی بعد از این جریان بچه کلیهش از کار میفته متاسفانه و کارش به دیالیز میکشه و این یکی از اون مهمترین هاست. در ابتدای صحبتم تاکید دارم، بنابراین شوک بسیار بده، شوک در خواب بسیار بده، چه شوخی چه جدی، اینو خیلی مد نظر داشته باشین، به کلیه آسیب میزنه. مورد دوم عزیزان، سرما برای کلیه بسیار بده، خصوصا افرادی که جای مرطوب میخوابن یا موقع سرما کمر خودشون رو نمیبندن و این گرم و سرد شدن، وقتی خصوصا عرق میکنن، راننده ها عرق میکنن روی صندلی نشستن و کلیه سرما میخوره، این آسیب بسیار جدی رو میتونه به همراه داشته باشه. توصیه‌مون بستن کمر با شال‌های نخی نمدی، کمربندهای نمدی هست که خیلی تأثیر خوبی داره برای پیشگیری از آسیب‌های کلیه که در هم فصل سرد میتونین ببندین، هم فصل گرم. خصوصا اگر روبروی کولر میخواین بخوابین، سعی کنید کمر خودتون رو ببندید که آسیب به کلیه‌ها نرسه. مورد سوم عزیزان، اسیدی شدن بدن به صورت متناوب به کلیه آسیب میزنه. کسانی که مواد غذایی اسیدی زیاد مصرف میکنن، این هم میتونه به کلیهشون آسیب بزنه، مثل لبنیات فراوان. کسانی که دائم لبنیات میخورن، خصوصا لبنیات ترش میخورن یا سرکه زیاد مصرف میکنن و مواد غذایی اسیدی مثل گوشت مرغ که بدن رو اسیدی میکنه، عزیزان اینها میتونه آسیبزا باشه. کسانی که زیاد مصرف میکنن و
خنثی نمی‌کنن، یعنی مصلحش رو مصرف نمی‌کنن، اینها میتونه کلیه‌شون رو در معرض آسیب قرار بده. مورد چهارم، عزیزان، نوشابه هایی که الان موجود هست، این نوشابه ها به شدت به کلیه آسیب میتونه بزنه. کسانی که زیاده روی میکنن و عادت کردن به مصرف نوشابه، خصوصا نوشابه های انرژیزا، هم برای کلیه ها به شدت مضر هست و مواد مضری که داره کلیه باید زحمت بکشه این سموم رو دفع بکنه، چون سموم بسیار زیادی داره که با بدن ناسازگار هست و تمام سموم بارش میفته رو دوش کلیه که باعثی دفع بکنه اون سموم رو از بدن. مورد بعد، مواد غذایی کافئین دار عزیزان برای کلیه مضر هست. زیاد مصرف کردنش به کلیه آسیب میزنه، خصوصا چای پررنگ، خصوصا قهوه. کسانی که زیاد استفاده میکنن در کشورهای عربی که خیلی در واقع مناطق گرمسیر هم هست، آب بدن تبخیر میشه و بدن مواجه با کم آبی و معمولا اینها در معرض کولر هم زیاد قرار میگیرن و چای هم زیاد مصرف میکنن و قهوه. بیماری های کلیه در اونها زیاد بود. من مدتی هست که دارم در مورد علت اینکه چرا در این کشورها اینقدر بیماری های کلیه زیاد هست بررسی میکنم، به همین موارد رسیدم. بنابراین مصرف چای رو ببرید به سمت دمنوش های مختلف. در مورد چای ویدیو جداگانه داریم، میتونید ببینید. در مورد قهوه همچنین که آگاهانه مصرف بکنید، نه به افراط. مورد بعد، عزیزانی که ادرارشون رو نگه میدارن اینو بدونن یکی از بدترین کارها نگه داشتن ادرار هست و سعی بکنید که جوری برنامه‌ریزی بکنید که ادرار رو نگه ندارید در مثانه و سریع تخلیه بکنید. این هم یکی از اون مواردیه که میتونه آسیب بزنه به کلیه. مورد بعد، کسانی که الکل زیاد مصرف میکنن اینها هم آسیب به کلیه داره و کلیه لازمه که با دفع آب زیاد از بدن در واقع اون مواد ناسازگار الکل رو دفع بکنه. بنابراین کسانی که الکل زیاد مصرف میکنن کلیه هاشون در معرض آسیب هست. مورد بعد، عزیزانی که ماهی رو در کنار لوبیا استفاده میکنن، ترکیب ماهی و لوبیا طبق یک سری تحقیقات و کار تجربی که انجام شد، خوردن ماهی به همراه لوبیا میتونه رسوباتی در کلیه ایجاد بکنه. مورد بعد که خیلی میتونه به کلیه ها آسیب بزنه عزیزان، مصرف آب یخ هست. آب یخ خصوصا زمانی که عرق دارید و بدنتون داغ هست به کلیه میتونه آسیب جدی بزنه. بنابراین اجازه بدید دمای بدن یه مقداری گرم بشه، یه مقداری متعادل بشه. آبم که میخواید بخورید اگر سرد بود تو دهان آب رو مزمزه کنید، نگه دارید آب کمی دماش در واقع همدما بشه با بدن و بعد آب رو قورت بدید. مورد بعد، کسانی که قندهای مصنوعی زیاد مصرف میکنن، شکر، نون خامه‌ای، شیرینیجات زیاد مصرف میکنن، تمام اینها بارش میفته رو دوش کلیه، چرا که بایستی در واقع این قند اضافی رو از طریق ادرار دفع بکنه، چون به بدن آسیب میتونه بزنه، به چشم‌ها آسیب بزنه. بنابراین کلیه در واقع با آب اینها رو دفع میکنه و خود این باعث کم آبی بدن هم میشه و مواردی که بدن رو کم آب بکنه قطعاً به کلیه هم میتونه آسیب بزنه. مورد بعد، عزیزانی که نمک تصفیه شده استفاده میکنن، یون سدیم به کلیه میتونه آسیب بزنه. زمانی که پتاسیم کم باشه در بدن، این آسیبزا هست برای بدن و باعث تجمع یک سری نمک ها و یک سری مایعات رو در واقع در کلیه زیاد میکنه و در صورتی که نمک طبیعی و ارگانیک استفاده نکنن عزیزان، این میتونه به کلیه آسیب بزنه. بنابراین توصیه ما اینه که از نمک‌های ارگانیک و معدنی و طبیعی استفاده بفرمایید. در سایت دکتر ارگانی لایف هم این نمک‌های معدنی موجود هست و به همه کشورها صادر میشه. از مبدأ عمان میتونید در دیسکریپشن این سایت رو ببینید. میتونید با خیال راحت این کانال رو به عنوان کانال درمانی به دوستان خودتون پیشنهاد بکنید. با خیال راحت، با روش‌های ساده، بدون عارضه بیماری‌های خودتون رو درمان بکنن. ممنونم از این کامنت‌های پرمهرتون. اسم شهراتون رو می‌نویسین، خیلی متشکرم. ممنون از لایک‌های شما. خب طبق قولی که دادم عزیزان، بیماری‌های کلیه چند تا بیشتر نیست. یکی کمکاری کلیه هست که در این جور موارد معمولاً کراتین افزایش پیدا می‌کنه، اوره افزایش پیدا می‌کنه، یا دفع پروتئین، یا سنگ کلیه. سنگ کلیه رو یه ویدیوی جداگانه گفتیم براش، میتونید مراجعه بکنید. کامل سنگ رو دفع می‌کنه با اون روش‌های ساده و خونگی. برای سایر بیماری‌های کلیوی عزیزان، حتی کلیه‌ای که در معرض دیالیز بود، این رو با افتخار خدمت شما عرض میکنم که با همین روش ساده که میخوام به شما بگم، شاید باورش براتون سخت باشه، بیش از 10 نفر از دیالیز شدن نجات پیدا کردن. مواردی بوده که دفع پروتئین 3 مثبت داشتن، با همین مورد رفع شده. فقط کافیه به مدت 1 الی 3 ماه
این دستورات رو انجام بدید. البته بستگی داره اینکه کلیه چقدر آسیب دیده باشه. مواردی داشتیم حتی ظرف 2 هفته هم بهبودی حاصل شده. در طی دوره درمانتون در آسیب‌های کلیه کافیه که اول از همه فرآورده‌های حیوانی رو کامل حذف کنید. هیچ نوع فرآورده حیوانی، لبنی، گوشتی میل نکنید، تخم مرغ همه رو بذارید کنار. فقط غذاهای گیاهی استفاده بفرمایید و اگر کسی که کلیه‌اش در معرض دیالیزی شدن هست این کار رو بکنه. مواردی که برای کلیه بسیار خوب هست مثل خیار بوته‌ای، مثل کاهو، اینو یه سالادی درست کنین. اسم این سالاد مخصوص هست که از یکی از اساتید بزرگوار من اینو یاد گرفتم و نمیخوام به نام خودم تمومش کنم. و این سالاد رو شما میتونید استفاده بفرمایید. به مدت 2 هفته همین سالاد رو استفاده بکنید و ماده غذایی دیگه‌ای اگر استفاده نکنید زودتر نتیجه میگیرید. کارش شاید یکم ظاهرا سخت باشه ولی کسی که در معرض دیالیز هست اینو بدونید با این روش خامگیاهخواری کلیه برمیگرده. این سالاد کاهو، خیار بوته‌ای، سیب درختی، 10 عدد بادام، 5 قاشق جوانه گندم تازه، 3 قاشق روغن زیتون، 2 قاشق لیمو ترش تازه، آب لیمو ترش تازه و این رو میکس میفرمایید. حالا هویج میتونید اضافه بکنید بهش. این سالاد عزیزان سالادی هست بسیار خوب، مقوی و شما میتونید یه مقداری هم عسل طبیعی هم روش بریزید. یک مولتی ویتامین طبیعی هست، یک غذایی هست که با این غذا ظرف 2 هفته بند کلیه که در معرض دیالیز بوده رو نجات دادم با همین روش، به شرطی که در طول این مدت آب مصرفیتون آب کلردار هم نباشه. آبی که میخورید آب در واقع بدون کلر باشه، چشمه، قنات، چاه، آب به هر حال بدون کلر استفاده بکنید و استرس هم در طول دوره درمان به حداقل برسونید. و نکته جالب دیگه‌ای که میتونم اینجا خدمت شما بگم استفاده از برخی از سنگ‌ها هست مثل سنگ مروارید و مرجان که من توصیه میکنم در واقع در ناحیه کلیه خودشون اونو بذارن، ببندن و شبها به لباسشون با یک نخسوزن چیزی بدوزن بذارن بمونه. اینم از لحاظ علم جم تراپی به تجربه ما به این رسیدیم که خیلی اثر خوبی روی عملکرد کلیه و بهبود داره. کلیه‌های زیادی با همین روش بهبود پیدا کردن عزیزان. در طی این مدت نمک مصرفیتون هم حتما نمک ارگانیک و طبیعی باشه. امیدوارم که این ویدیو کمک بکنه به سلامتی شما و اگر بیمار کلیوی داشتید میتونید اون رو هدیه بهش بدید، انجام بده و بهبودی پیدا بکنه. خدایا رو نگهدارتون.